به نوای دلنشین سنتور آقای ابراهیمی گوش میکنیم. دولتشاه سمرقندی مورخ و تذکره نویس بزرگ ایرانی در کتاب تذکرت الشعرا عراقی را مرید مستقیم عارف بزرگ شیخ شهاب الدین سهروردی از پایه‌گذاران حکمت اشراق و فلسفه وجود شمرده است و گفته است که عراقی نخست مدتی در خدمت سهروردی سرگرم سلوک و مجاهدت بوده است. چون که قبلا گفته شد، عراقی عاشق دلسوخته است که با سخنانش از سوز درون و شوق باطنی و کمال نفس خیش حکایت می کند. کلامش در این حال که جادویی است ساده و استوار و استادانه می باشد. اشعار عراقی منبع الهام بسیاری از شعرهای هم عصر و یا بعد از او، از جمله سعدی، حافظ و احتمالاً مولوی نیز بوده است. عراقی در انواع شعر فارسی از سرآمدان زمان بود. ربایات بسیار زیبایی نیز دارد که بی‌شباهت به رباعیات خیام نیست. برای مثال
پیری ز خرابات برون آمد مست، دل رفته ز دست و جام می بر کف دست. گفتا می نوش کاندر این عالم پست، جز مست کسی ز خویشتن باز نرست. و رباعی دیگری: ای دوست به دوستی قرینیم تو را، ای دوست به دوستی قرینیم تو را، هر جا که قدم نهی زمینیم تو را. در مذهب عاشقی روا نیست که ما عالم به تو بینیم و نبینیم تو را. و ما در خصوص مقایسه و تشابه موجود بین اشعار مولوی، سعدی، حافظ با اشعار عراقی، از قدیم الایام در بین شاعران و قصیده سرایان مرسوم بوده که بنا به دلایلی شعرا شعری یا اشعاری بر مبنای مضمون، سبک، وزن و یا قافیه شاعر دیگری می سرودند. این ممکن است به این دلیل بوده که عمیقاً تحت تأثیر شعری از یک شاعر دیگر قرار گرفته بودند و با الهام از او شعر مشابهی سرودند، و یا برای رقابت با او و اینکه نشان دهند از شاعر دیگر قدرت و توانایی بیشتری داشتند. که مورد اخیر البته بیشتر بین شعرهای مدیح پرداز که در دربار سلاطین رفت آمد داشتند و برای مدح و ستایش قصیده می سرودند صدق پیدا می کرده است. بر تقدیر از این نوع اشعار مشابه در جنگ ادب فارسی بسیار است و احتمالاً دلایل دیگری هم ممکن است در کار بوده باشد که بحث آن در حوصله این برنامه نیست. در جریان مرور در دیوان عراقی من با تعداد زیادی از غزل‌هایی برخورد کردم که تشابه بسیار زیادی از نظر مضمون، سبک، وزن و قافیه با اشعار سنایی، مولوی، سعدی، حافظ و دیگران دارد. چون حافظ 100 سال پس از عراقی زندگی می کرده است، لذا بدون تردید می توان گفت که این اشعار مشابه را حافظ با الهام و به دلیل اینکه تحت تأثیر غزل‌های عراقی قرار گرفته بدین گونه سروده است. اما در مورد مولوی و سعدی، چون این دو شاعر همزمان با عراقی زندگی می کردند و به خصوصی که عراقی مدتی در قونیه با مولوی معاشرت و حشر و نشر داشته و خود را از مریدان او به شمار می آورده است، تشابه اشعار او با اشعار مولوی و سعدی می تواند دلایل مختلفی داشته باشد که به هر حال از چگونگی آنها تا حدودی بیخبر هستیم و حتی به ضرس قاطع هم نمی توان گفت که آیا عراقی از اشعار مولوی و سعدی تقلید کرده و الهام گرفته و یا مولوی و سعدی از اشعار عراقی متأثر بودند و مضامینی با سبک و وزن و قافیه مشابه اشعار او سرودند. مولوی غزل زیبایی در دیوان شمس دارد